سلام دوستان، امروز یکم فروردین ماه 1399 هستش. میخوایم درخشه یاسمن صورتی رو با یاسمن سفید با هم دیگه تلقیح کنیم و ببینیم که چه رقمی از بین رقم صورتی و سفید به دست میاد. همونطور که مشاهده میکنین، یاسمن ها دارای دو پرچم و مادگی داخل گلبرگ هستش. ما برش دادیم و از آنجایی که پرچم ها بیرون هستن و مادگی پایین تر از اون قرار داره و گردافشانی وسیله حشرات گردافشان و زنبور در این گیاه به سختی صورت میگیره، ما میخوایم که خودمون گردافشانی در این گیاه رو به دستی انجام بدیم. بدین صورت این یاسمن سفید هستش که طی برشی که صورت گرفت، این پرچم در یک طرف و یک پرچم در قسمت دیگه گلبرگ قرار داره و پرچم این یاسمن سفید رو بر روی مادگی یاسمن صورتی انتقال اینجوری میدیم و میتونیم به وسیله یه دونه قلمو نیز همین کار رو انجام بدیم تا اینکه یک گونه جدید و رنگی ما بین صورتی و سفید به دست ما بیاد. همونطور که تماشا میکنین، پرچم بالاتر از مادگی قرار داره و یک بار ما یاسمن سفید رو بر روی یاسمن صورتی لقای مسئول انجام دادیم و الان نیز میخوایم یاسمن صورتی رو بر روی یاسمن سفید عملیات لقا رو انجام بدیم. خب، پرچم که در قسمت بالایی مادی قرار داره، آن را بر روی به این شکل مادگی یاسمن سفید که برش دادیم انتقال میدیم. بدین صورت در این قسمتی که برش دادیم مشاهده میکنین، اگه این برش صورت نمیگرفت در این قسمت مادگی در دسترس ما نبودش و نمیتونستیم دانه گرده رو بر روی آن انتقال بدیم. دقیقا مادگی در این قسمت هستش که برش دادیم و شما میتونین تماشا کنین.